اینترسکشنالیتی چیست؟ اینترسکشنالیتی یکی از تازه ترین رویکردهای فمینیستی است که به عنوان یک رویکرد چند بعدی نگاه نسبتاً جامعی به ابعاد مختلف روابط قدرت بر اساس نژاد، سن، جنسیت، گرایش جنسی، طبقه، کاربرد فیزیکی ذهنی و اثرات مختلف آنها بر یکدیگر دارد و در آن به اهمیت تفاوت‌های جنسیتی، اتنیکی، طبقاتی، سنی، فیزیکی و گرایش جنسی در شکل‌گیری نابرابری‌ها و تبعیض پرداخته می‌شود. اینترسکشنالیتی که محققان بسیاری آن را یک متدولوژی یا چارچوب عملی مناسب برای انواع تحقیقات فمینیستی می‌دانند، در فمینیسم پسا استعماری ریشه دارد و همین باعث شده محققان اینترسکشنال به نقد فمینیست‌های غربی بپردازند که تجربه زنان سفید دگر جنسگرای طبقه متوسطی را به همه زنان تعمیم دادند. تجربه های دیگر از روابط قدرت را نادیده گرفتند و حتی به بازتولید گفتمان های نژاد پرستانه دامن زدند. نظام های اجتماعی پیچیدند و یک فرد همزمان ممکن است اشکال مختلفی از تبعیض و ستم را به خاطر جنسیت، نژاد، گرایش جنسی، سن و معلولیت تجربه کند. رویکردهای روزمره برای بررسی برابری بیشتر بر یک نوع خاص از تبعیض متمرکز هستند، در حالی که موقعیت شغلی یک زن جوان سفید که دارای معلولیت نیست ممکن است به دلیل وجود حمایت‌های موجود در زمینه برابری جنسیتی رشد پیدا کند. اما موقعیت یک زن سیاه با سن بیشتر که دارای معلولیت هم هست در محیط کار ممکن است تحت تاثیر تبعیض به خاطر معلولیت و نژاد و سن ضعیف‌تر شود. اینترسکشنالیتی به فهم همه موانع احتمالی موجود بر سر راه افراد یا گروه‌ها کمک می‌کند، اما نه به صورت ساده و انفرادی. نژاد پرستی، جنسیت زدگی و تبعیض به خاطر سن وجود دارند، اما وقتی که با هم ترکیب می شوند، تجربه های ما از ستم را هم تغییر می دهند. اینترسکشنالیتی می گوید که ستم های واحد وجود دارند، اما یادآوری می کند که این ستم ها چگونه تغییر می کنند و شدت می یابند. اینترسکشنالیتی برای فهم طیف وسیعی از تقسیم بندی های اجتماعی و همچنین برای درک موقعیت سلطه از جمله در مواردی مثل زن سفید بودن، مردانگی و دیگر جنسگرایی به کار می رود. اینترسکشنالیتی یعنی شنیدن دیگران، یعنی فهم این که ما از چه امتیازاتی در نظام اجتماعی برخورداریم، یعنی اینکه از خودمان بپرسیم چه کسی ممکن است به خاطر امتیازاتی که ما از آن برخورداریم از نظام اجتماعی حذف شود یا آسیب ببیند. اینترسکشنالیتی یعنی صداها و افراد به حاشیه رانده شده را به نظام‌های اجتماعی که از آن حذف شده اند وارد کنیم.